و اما بررسی ریلمی جی تی مستر ادیشن. شاید الان براتون سوال پیش بیاد که آقا این گوشی خیلی وقت معرفی شده، چرا الان داری بررسیش میکنی؟ عرضم به خدمتتون که این گوشی موقعی که معرفی شد با اون قیمت 12-13 میلیونیش اصلا ارزش خرید نداشت، اما این گوشی الان توی نسخه 256 با 8 گیگ رمش قیمتش هولوش 7-8 میلیون تومانه و الان میتونم بگم که ارزش خریدش بالاست. اما از اونجایی که همه چیز قیمت نیست، بیاید با هم دیگه بریم این گوشی رو بررسی بکنیم، ببینیم توی این محدوده قیمت میتونه جزء انتخابمون باشه یا نه. سلام، به آیر دیوایس خوش اومدید. خب مثل همیشه اول از همه بریم سراغ حسی که به کار برمیده و طراحی کلی گوشی. احترام، اولین چیزی که وقتی جعبه این گوشی رو دستم گرفتم به ذهنم رسید. چرا؟ چون یک، کارتون گوشی طراحی بسیار شیکی داره. دو، ریلمی مثل بعضی از کمپانی‌ها اصلا اعتقادی به این نداره که از کارتون کمتر و کاغذی دوزاری استفاده کنه. نمونهش این. 3. کابل شارژ توی یه بسته کارتونی نیست که موقع بیرون آوردن کابل حس پاره شدن اون بسته بهتون بده. 4. سوزن گوشی رو توی آنباکسش مسخره کردم، ولی خب این مدل قرار دادنش توی جعبه اینو به من مشتری میرسونه که براش وقت صرف شده این گوشی. خب بگذریم بریم سراغ خود گوشی. ریلمی جی تی مستر رو اگه مشخصاتش رو خونده باشید میدونید که داره توی 2 نسخه تولید میشه. نسخه اول اسم رنگش کازماس بلک و لونا وایتن که اینا 2 جنس قاب پشتیشون توی بررسی‌های مختلف میگن که از 6 است. نسخه دومی هم که من دارم قاب پشتیش از جنس پلاستیکه. شاید پیش خودتون بگید که این که خیلی بده. عجله نکنید. بیاید بریم تا بهتون در موردش اطلاعات بدم. وقتی نسخه دوم این گوشی رو دستتون میگیرید کاملا متعجب میشید. جی تی مستر انقدر خوش‌دست و جذابه که همون لحظه اول پلاستیکی بودن رو کلا فراموش میکنید. قاب پشتی این نسخه که دست من جنسش از پلاستیکه، ولی نه یه پلاستیک معمولی. در واقع این نسخه که من دارم قاب پشتیش از جنس پلیکربنات و چرم گیاهیه که توسط آقای ناوتو فوکوساوا که یه طراح صنعتی بسیار مطرح ژاپنی طراحی شده و این چیزی هم که اینجا میبینید امضای خود ایشونه. این قاب 2 ویژگی داره. یکی اینکه یه بافت خیلی جذاب روشه که خودشو شبیه چرم نشون میده و باعث میشه کثیفی و اثر انگشت رو نشون نده، و دو اینکه یه سری برآمدگی‌ها روش وجود داره که باعث جذاب‌تر شدن قاب پشتی میشه. در واقع این طرح اسمش سویت کیس دیزاین یا همون طراحی چمدونیه. این 2 عامل در کل باعث میشن که گوشی خیلی خوب به دستتون بچسبه و اصلا حس افتادن رو بهتون نده. واقعا آقای کریس بنگل راست میگه که تا طراحی یه چیزی رو از نزدیک لمس نکردید در موردش نظر ندید. این گوشی زمانی که معرفی شد من عکساشو دیدم گفتم چیه آخه. بگذریم. بیرون زدگی دوربین خیلی کمه، اونقدر کم که کاملا میشه نادیده گرفتش و اصلا در موردش صحبت نکرد. این بیرون زدگی تحت هیچ شرایطی شما رو اذیت نمیکنه. فریم این گوشی پلاستیکی از نوع انعطاف پذیره و یه روکش براق هم روشه که به شما کاملا حس فلزی بودن رو میده و اصلا شبیه این فریم‌های خیلی پلاستیکی نیست. دور تا دور گوشی هر اون چیزی که باید باشه هست. پایین که جک 3.5 میلیمتری هدفون و میکروفون و درگاه تایپ سی و یه خروجی برای اسپیکره. سمت راست فقط دکمه پاور قرار داره. بالای گوشی هم فقط یه دونه میکروفون و در نهایت سمت چپ گوشی هم دکمه کم و زیاد کردن صدا و اسلات سیم کارت قرار داره. دکمه‌های این گوشی خیلی نرمن و فشار دادنشون حس خوبی بهم میده. اما چیزی که بیشتر به من حس خوب میده جایگیری دکمه هاست. دکمه‌های پاور و ولوم یه جایی قرار داده شدن که شما اصلا لازم نیست برای فشار دادنشون گوشی رو توی دستتون جابجا کنید. یعنی حتی منی که دستم هم کوچیکه بدون سختی میتونم صدا رو کم و زیاد کنم. این مسئله روی خوش‌دستی این گوشی خیلی تاثیر میذاره. حالا بریم سر وقت بخش روبرویی. ریلمی در مورد پوشش محافظ صفحه نمایش چیزی نگفته. یعنی نگفته که گوریلا گلسته یا نه، که ما هم در موردش صحبت نمی‌کنیم. برچسبی که ریلمی روی صفحه نمایش چسبونده رو وقتی نگاه می‌کنید می‌بینید که توی این بخش یه بریدگی داره که جای سنسور نور محیط و سنسور مجاورته. بله درست شنیدید. خدا رو 100,000 مرتبه شکر که این گوشی سنسور مجاورت واقعی داره و مثل سامسونگ و شیائومی نیست که بعضی وقتا گیج بزنه و رو مختون راه بره. البته این سنسور فقط زمانی شروع به کار می‌کنه که گوشی رو عمودی گرفته باشید. چرا حالا؟ برای اینکه اگه گوشی روی میز بود و در حال گوش کردن وایس بودید، با رد شدن دستتون از بالای صفحه نمایش وایس قطع نشه. دوربین سلفی هم این گوشه توی یه پانچول قرار گرفته که منو یاد میتنتی خدا بیامرزم میندازه. به شخصه اینجا قرار گرفتن دوربین سلفی رو بیشتر از وسط بودن دوست دارم. سنسور اثر انگشت از نوع اپتیکال و زیر صفحه نمایش قرار گرفته. عملکرد این سنسور خیلی سریعه و من به شدت از عملکردش راضی بودم. یه نکته‌ای که سنسور اثر انگشت این گوشی داره اینه که ریلمی مقدار پایین گذاشتتش. به خاطر همین اگه دستتون بزرگ باشه ممکنه یه مقدار سخت باشه براتون که انگشتتون رو روش بذارید. ولی من که دستم تقریبا نرمال رو به کوچیکه مشکلی باش نداشتم.
گذاشتم. و اما نظر کلیم در رابطه با طراحی و بدنه این گوشی. ببینید نمیخوام اغراق بکنم چون اصلا از جو دادن الکی اصلا خوشم نمیاد، ولی این گوشی خیلی عجیب منو به خودش جذب کرد. این گوشی فریمش پلاستیکیه، قاب پشتش هم پلاستیکیه. دقت کنید پلاستیکه، ولی یه جوری طراحی و مونتاژ شده که تو هی نمیخوای قبول بکنی که جنس بدنه این گوشی پلاستیکیه. ولش کن، اصلا هر چقدر توضیح بدم احساس میکنم که دارم بیشتر گمراهتون میکنم. این گوشی رو واقعا باید دستتون بگیرید تا حس منو متوجه بشید. در کل این گوشی به شدت خوش‌دسته، جمع و جوره و اصلا حس بی‌کیفیت بودن رو بهتون نمیده. حداقل به من که این حسو نداد. خب بریم سر وقت صفحه نمایشش. ریلمی تو این گوشی از یه پنل 6.43 اینچی سوپر امولد استفاده کرده که رفرش ریتش میتونه تا 120 هرتز بالا بره. ریلمی در مورد استاندارد HDR این صفحه نمایش چیزی نگفته، ولی برنامه‌ها میگن که این صفحه نمایش از استاندارد HDR10 و HDR10 پلاس پشتیبانی میکنه. این صفحه نمایش چینش ساب پیکسلاش از نوع الماسه. این گوشی توی تنظیمات مربوط به رنگش به شما 3 تا انتخاب میده. اولی حالت ویویده که برای پوشش فضای DCI پیتیریه. دومی نچراله که فضای رنگی sRGB رو برای شما پوشش میده و سومی هم حالت پروموده که زیر مجموعش گزینه برایلیانته که تقریبا یه چیزی تو مایه‌ای همون ویوید با اشباع رنگ بیشتر. توی هر سه تا حالت شما میتونید رنگ‌های صفحه نمایش رو به سمت گرمی یا سردی ببرید. دقت رنگ توی هر سه تا حالت این صفحه نمایش به نظر من فوق‌العاده نیست، ولی بدم نیست. توی تست‌های مربوط به گرادینت ضعفایی دیده میشه که خب هر چقدر توی فیلم‌های مختلف تست کردم این ایرادات رو ندیدم. یعنی اینجوری بگم که اصلا توی استفاده روزمره متوجه همچین چیزی نمیشید. اگه خیلی خلاصه بخوام بگم رنگا توی حالت ویوید و برایلیانت آنچنان دقیق نیستن ولی فوق العاده جذابن، اما توی حالت نچرال دقت رنگا خیلی خوب میشه. در کل من از نمایش رنگاش خیلی راضی بودم. حالا بریم سراغ رفرش ریت. این گوشی توی بخش رفرش ریت خیلی باحاله. حالا بهتون میگم که چرا. وقتی وارد تنظیمات مربوط به رفرش ریت میشید میبینید 3 تا گزینه هست. گزینه اول اتو سلکته که متناسب با محتوای در حال نمایش بین 60 و 120 سویچ میکنه. گزینه دوم که های کلا روی 120 نگه میداره و استانداردم که مشخصه دیگه صفحه رو میبره توی همون حالت 60 هرتز. وقتی صفحه نمایش رو میذارید روی اتو سلکت توی اپلیکیشنایی که شما احتیاجی به اسکرول کردن و سوایپ کردن آنچنانی ندارید، صفحه نمایش سریع میره توی حالت 60 هرتز. مثلا موقع فیلم دیدن و باز کردن یوتیوب و غیره صفحه نمایش توی حالت 60 هرتز قرار میگیره. نکته جالب اینه که خودش کاملا هوشمندانه تشخیص میده که توی این اپ باید بره توی 60 هرتز و مثل شیائومی نیست که فقط توی اپلیکیشن‌های خود گوشی توی این حالت قرار بگیره. مثلا من الان میرم توی برنامه دیسپلی تستر و میبینید که صفحه نمایش 60 هرتز میشه، یا مثلا سی پی یو تراتلینگ رو باز میکنم و بازم میبینید که میره توی 60 هرتز. نکته جالب بعدی اینه که کنترل رفرش ریت توی حالت لایت مود و دارک مود کاملا با هم فرق میکنه. چون توی حالت لایت مود مصرف باتری بیشتر میشه، حالا گوشی رفرش ریت رو هوشمندتر کنترل میکنه. چطوری؟ حالا علاوه بر تمام چیزایی که بالا گفتم توی این حالت دیگه مهم نیست چه محتوایی داره پخش میشه. اگه 3 ثانیه تماس انگشتتون با صفحه نمایش قطع بشه، صفحه نمایش سریعا میره توی حالت 60 هرتز و اینجوری از مصرف باتری بی‌رویه جلوگیری میکنه. و اما میزان روشنایی، وقتی شما نور صفحه نمایش رو به صورت دستی تا انتها بالا میبرید صفحه نمایش جذاب میشه، اما نه به اندازه یه گوشی مثل پوکو اف3. اینجوری بگم که جذابیتش از A52s بیشتر و از پوکو اف3 کمتره، یه چیزی بین این دوتاست. در کل توی حالت دستی میزان روشناییش نه تنها کم نیست بلکه کافی هم هست. منابع مختلف میگن توی این حالت میزان روشنایی بین 400 تا 500 نیته. زیر نور آفتاب این گوشی هیچ مشکلی بابت خوانایی نداره و همه چیز خیلی واضح دیده میشه. نکته جالب اینه که وقتی صفحه نمایش توی حالت اتومات باشه و شما زیر آفتاب باشید، صفحه نمایش یه حالت عجیبی پیدا میکنه، انگار که مثلا نوشته و تصاویر توی صفحه نمایش لبه‌هاشون تیز میشه تا شما بهتر ببینیدشون. من این حالت رو توی گوشی هواوی نووا 3i که داشتم دیدم. توی این حالت میزان روشنایی از 600 نیت عبور میکنه که از پوکو اف3 و A52s به طرز چشمگیری کمتره، ولی میزان خواناییش به خاطر اون کاری که انجام میده خیلی فرقی با اونا نداره. نمیگم فرق نداره، داره، ولی نه اونقدر زیاد. حداقل من حس نکردم. و اما ویژگی‌های دیگه صفحه نمایش. وقتی وارد تنظیمات مربوط به صفحه نمایش میشید، یه سری چیزای آشنا میبینید که خب کاری باشون نداریم. میریم سر وقت چیزای ناآشنا. اولین بخش اولترا ویژن انجینه که بر اساس هوش مصنوعی کار میکنه. این بخش دو تا زیر مجموعه داره که اولیش گزینه ویدیو کالر اینهانسره که کارش اینه که محتواهای ویدیویی معمولی رو به HDR تبدیل کنه که خب من با روشن کردنش تفاوت خاصی رو نتونستم حس کنم. دومی هم برایت HDR ویدیو موده که میاد نور صفحه نمایش رو به طرز چشمگیری توی ویدیوهای HDR زیاد میکنه که اینو حس کردم.
از تنظیمات صفحه نمایش که بیرون میاد و وارد تنظیمات اصلی میشید، یه گزینه هست به اسم ریلمی لب. وقتی بازش میکنید میبینید یه گزینه هست به اسم دیسی دیمینگ که کارش اینه که بیاد فلیکرهای صفحه نمایش رو تا حد خیلی زیادی توی نورای کم از بین ببره که خیلی هم توش موفقه. نکته جالب بعدی پایینشه که گفته ما داریم روی قابلیت‌های باحال کار میکنیم. اگه از این قابلیت خوشت اومده بهمون بگو. خب به نظرم دیگه صحبت در مورد صفحه نمایشش کافیه. به نظر من این گوشی صفحه نمایشش یکی از بهترین و هوشمندترین صفحه نمایش‌های دنیا توی رنج قیمت خودشه. البته دقت کنید همه اینا رو مدیون نرم افزاریه که این صفحه نمایش رو داره کنترل میکنه، وگرنه خود صفحه نمایش چیز جدیدی نداره. حالا بریم سر وقت باتری. جی تی مستر یه باتری 4300 میلی آمپری داره که میدونم در نگاه اول تو ذوق هممونم زده. اما بیاید بریم با هم دیگه تستاشو ببینیم. این گوشی بعد از 1 ساعت پابجی و کال آف باتریش به حدود 77% میرسه. نیم ساعت فیلم اچ دی دیدن توی یوتیوب باتری رو به 68% میرسونه و در نهایت 1 ساعت وبگردی 9% باتری مصرف میکنه و باتری به 59% میرسه. موندگاری باتری این گوشی با توجه به ظرفیت پایینش به نظر من عالی نیست، ولی خب بدم نیست. یعنی با استفاده نیمه سنگینی که من انجام دادم میتونم بگم که تا حدودی میتونید یه روز کاری رو روش حساب کنید. این گوشی مصرفش توی بازی مقدار زیاده، پس یعنی اگر با گوشی بازی نکنید و استفادهتون فقط فیلم دیدن و وبگردی باشه دیگه واقعا یه روز کاری رو میتونید روش حساب کنید. شارژر توی جعبه یه شارژر گردن کلفت 65 واتیه که تکنولوژیش کاملا با شارژرهای دیگه فرق میکنه که حالا در ادامه بهتون میگم فرقشون. این شارژر طبق گفته خود ریلمی میتونه توی مدت 30 دقیقه گوشی رو از 0 به 100% برسونه. شاید باورتون نشه ولی راست میگه. توی تستی که من انجام دادم ظرف مدت 30 دقیقه و 17 ثانیه گوشی از 0 به 100% رسید. تازه وسطای تست متوجه شدم موبایل دیتا روشنه و هی داره نوتیفیکیشن هم برام میاد. اما این شارژر فرقش با شارژرهای شیائومی چیه؟ ببینید دوستان، ما به دو صورت میتونیم یه شارژر فست یا سریع داشته باشیم. حالت اول اینه که بیایم یه شارژر رو بسازیم که اختلاف پتانسیل بالا یا ولتاژ بالایی رو ایجاد بکنه که خب طبیعتاً باید از اون ور شدت جریان بیاد پایین. دومین روش اینه که با پایین آوردن ولتاژ یا همون اختلاف پتانسیل شدت جریان رو بالاتر ببریم. یعنی چی؟ یعنی شما چه ولتاژتون بالا باشه، چه شدت جریانتون بالا باشه، در هر صورت شما میتونید باتری اون گوشی رو به صورت سریع شارژ کنید. حالا فرق این دوتا چیه؟ فرقشون توی اینه که اون شارژری که داره با اختلاف پتانسیل بالا باتری رو شارژ میکنه توی پروسه شارژ شدن گرمای بیشتری تولید میکنه، به خاطر همین یه سری محدودیت ها سر راهش وجود داره. اما اون یکی که داره با شدت جریان بالاتر باتری رو شارژ میکنه این گرما رو تولید نمیکنه. بیاید یه مثال بزنم براتون تا منظورمو بهتر متوجه بشید. شیائومی 11 تی پرو یه شارژر 120 واتی داره که این شارژر 120 وات میتونه به صورت 66 وات هم گوشی رو شارژ کنه. حالا این 66 وات رو چجوری داره ایجاد میکنه؟ داره با اختلاف پتانسیل 11 وات و شدت جریان 6 آمپر این 66 وات رو ایجاد میکنه. ولی شارژر 65 واتی این گوشی داره با اختلاف پتانسیل یا ولتاژ 10 و شدت جریان 6.5 آمپر این مقدار رو ایجاد میکنه. در نتیجه شارژر این گوشی نسبت به شیائومی گرمای کمتری تولید میکنه. ریلمی به این روش میگه فلش چارجینگ و ادعا میکنه که گرمایی که داره تولید میکنه چون کمه شما میتونید موقع بازی کردن گوشیتون رو توی شارژ بزنید و هیچ نگرانی بابت افزایش دما نداشته باشید. البته از اون جایی که من همه چیز رو شخصا باید تست بکنم، خب اینم تست کردم. توی تست من این گوشی توی بازی کالاف موقعی که توی شارژ بود دمای باتریش تا 45-6 درجه بالا رفت. یعنی تا حدودی میتونم بگم داره درست میگه ریلمی. حالا شایعه شده که ریلمی جی تی مستر با شارژر گوشی‌های دیگه شارژ نمیشه. نه، شارژ میشه ولی باتریش آسیب میبینه. یعنی اگر شما این گوشی رو با یه شارژری که ولتاژش بین 5 تا 10 نیست شارژ بکنید باتریش آسیب میبینه. نکنید عزیزانم، چه کاریه، با شارژر خودش شارژش کنید. بگذاریم بریم سر بحث اصلیمون. شاید توی قسمت تست موندگاری باتری عددهایی که بهتون گفتم توی ذوقتون زده باشه، ولی به نظر من اونقدر مهم نیست، چون این گوشی شارژر قوی داره و خیلی هم سریع شارژ میشه. نحوه شارژ شدنش اینجوریه که اگر از بیرون بیایید خونه گوشی رو تو شارژ بزنید، برید یه چند دقیقه تو خونه بچرخید، برگردید بیاید میبینید باتری شده 40%. یعنی اینجوری بهتون بگم که شما با این شارژر عملاً لنگ شارژ نمیمونید. در کل موندگاری باتری این گوشی معمولی رو به پایینه، ولی شارژرش چون خیلی سریع گوشی رو شارژ میکنه به نظر من میتونه اون قضیه رو تا حدود جبران بکنه. و اما اسپیکر، جی تی مستر کلا یه دونه اسپیکر داره که این پایینه. بلندی صدا به اندازه گوشه شیائومی که اسپیکر استریو دارن نیست، ولی خب بدم نیست. یعنی جوری نیست که بخواد اذیتتون بکنه. اسپیکر این گوشی شفافیت خیلی خوبی داره ولی بیس اصلا نداره. کلا اسپیکرش اسپیکر معمولیه دیگه. و اما بخش مورد علاقه خودم یعنی چیپست.
چیپست این گوشی همونطور که میدونید اسنپ دراگون 778 جیه که قبلا هم بررسیشو براتون گذاشتم. گوشی که الان دست من نسخه 256 با 8 گیگ رمه و قابلیت رم مجازی رو هم داره. حالا رم مجازیش چند گیگه؟ بیاید بریم تا سورپرایزتون کنم. ریلمی میزان رم مجازی رو برای شما بین 2 تا 5 گیگ در نظر گرفته که شما خودتون میتونید انتخاب کنید که چقدرشو لازم دارید. یعنی اگه شما این گوشی رو بخرید میتونید بین 8 تا 13 گیگ حافظه برای اپلیکیشن ها و سرویس های باز توی پس زمینتون در نظر بگیرید. اینم از رم مجازی. حالا بیاید بریم نتایج بنچمارکش رو با هم دیگه بررسی کنیم. این گوشی توی انتوتو به امتیاز 539000 میرسه که برای اسنپ دراگون 778 جی عدد خیلی خوبیه. این گوشی توی تستای من به طرز چشمگیری از A52s امتیاز بهتری گرفت. وقتی نمودار دماش رو نگاه می‌کنیم متوجه میشیم که توی سنگین ترین فشارها هم نهایتاً دماش به 33.5 رسیده که اصلا دمای بالایی نیست. توی گیک پنچ امتیاز بخش تک هسته‌ایش 786 میشه و توی بخش چند هسته‌ای هم به امتیاز 2766 میرسه که اینم عدد خیلی خوبیه. این گوشی بازم به طرز چشمگیری توی بخش تک هسته‌ای از A52s بهتر عمل میکنه. و اما تستای مربوط به پایداری. جی تی مستر توی اپلیکیشن 3D مارک که پایداری بخش گرافیکی رو نشون میده به پایداری فوق‌العاده 99.4% میرسه. توی سی پی یو تراتلینگ هم متاسفانه وقتی تست تموم شد برنامه درصد پایداری رو بهم نگفت، اما وقتی نمودار رو نگاه می‌کنیم متوجه میشیم که پایداری بخش سی پی یو این گوشی شدیداً بالاست. حتی من بخش سی پی یو این گوشی رو نیم ساعت هم توی فشار این برنامه گذاشتم ولی حتی ذره افت نکرد و کل نمودار سبز بود. حالا بیاید بخش پایداری این چیپست رو با هم دیگه یه تحلیل بکنیم. همونطور که میدونید میزان پایداری با گرما رابطه عکس داره، یعنی هر چقدر که گرما بالاتر بره سطح پایداری پایینتر میاد. حالا یادتونه توی تستای گیمینگ این گوشی بهتون گفتم این گوشی سیستم خنک کنندش حرفه‌ایه؟ این گوشی در واقع مثل گوشه گیمینگ ویپر چمبر یا محفظه بخار بزرگ داره. حالا بیاید تا بهتون بگم این محفظه بخار چیه. محفظه بخار رو اگه ساده بخوام براتون باز کنم یه قوطی مسیه که توش یه مقدار مایع وجود داره. وقتی چیپس داغ میشه حرارت خودش رو به این محفظه منتقل میکنه. حالا این محفظه مسیه تا یه جای گرما رو خودش جذب میکنه. وقتی دیگه در توانش نیست گرما رو به اون مایع داخل خودش انتقال میده. اون مایع هم انقدر گرما میگیره تا تبدیل به بخار بشه. بعدش اون بخار میره برخورد میکنه به بخش خنک این محفظه و میعان اتفاق میفته و دوباره تبدیل به مایع میشه و برمیگرده توی همون بخش اول برای اینکه دوباره گرما بگیره و تبدیل به بخار بشه. خلاصه که این چرخه توی فشاری که به چیپست میاد دائما تکرار میشه. محفظه بخار این گوشی انقدر بزرگه که طبق گفته خود ریلمی هر چیزی که روی برده این گوشی و حرارت تولید میکنه رو تحت پوشش قرار میده و گرماشو میگیره و به بیرون انتقال میده. وقتی عکس برده این گوشی رو نگاه میکنیم میبینیم واقعا همینطوره و اصلا در این مورد اغراق نکرده. این محفظه بخار انقدر بزرگه که کل مجموعه چیپست و رم رو تحت پوشش قرار داده. اینم از چیپست این گوشی. ریلمی به نظر من توی بخش چیپست این گوشی حسابی سنگ تموم گذاشت، یعنی هیچ ایرادی به این بخشش نمیشه گرفت. این گوشی به شدت سریعه. اینجوری بگم که اصلا امکان نداره شما یه کار رو سریع بخواید انجام بدید و این گوشی از شما عقب بمونه. تک به تک دستوراتتون رو توی سریع ترین حالت ممکن انجام میده و همه اینا رو مدیون رابط کاربری فوق العاده شه. ببینید من برنامه نویسی بلد نیستم و اصلا هم نمیدونم رابط کاربری این گوشی چه شکلی نوشته شده، اما اینو حس میکنم که رابط کاربری این گوشی به طرز عجیبی بهینه‌تر از وانیوهای سامسونگ و میوهای شیائومی داره کار میکنه. اگر با وان پلاس کار کرده باشید ریاکشن رابط کاربری این گوشی دقیقاً مثل رابط کاربری وان پلاسه. دیگه اینجا زیاد در موردش صحبت نمیکنم، توضیحات اصلی باشه برای بررسی تخصصی رابط کاربریش. بریم سر وقت دوربینش. جی تی مستر 3 تا دوربین اصلی و اولترا واید و ماکرو داره که ماکروش کلا شوته. دوربین اصلی دوربین 64 مگاپیکسلی وایده که سنسورش طبق تحقیقاتی که من انجام دادم ساخت اومنی ویژن و کدش هم OV64B. اگه تحقیقاتم درست باشه یعنی دوربین اصلی این گوشی با پوکو X3 جی تی و ردمی K40 گیمینگ یکیه. دوربین اولترا واید هم یه سنسور 8 مگاپیکسلی داره که اینم اگه تحقیقاتم اشتباه نباشه همون IMX 355 معروفه که توی ان تا گوشه دیگه هم استفاده شده. دوربین ماکرو هم که ارزش نداره اصلا در موردش صحبت کنم. بگذریم بریم سر وقت عکسای دوربین. عکسای دوربین اصلی در حالت عادی با رزولوشن 16 مگاپیکسلی گرفته میشن و اینجا گزینه AI خاموشه. در نگاه اول این عکس خیلی چشم نواز و جذاب به نظر میرسه. داینامیک رنج فوق العاده است و وایت بالانس هم تقریبا میتونم بگم دقیقه. البته یه مقدار توی رنگ قرمز اغراق شده ولی جوری نیست که باعث از دست رفتن جزئیات بشه. وقتی عکسو کراپ میکنم سطح جزئیات متعجبم میکنه. واحد پردازش تصویر خیلی قشنگ بافتای درشت و ریز رو پردازش میکنه و اجازه نمیده هیچ جزئیاتی از دست بره. این عکس‌ها منو یاد دوربین A52s میندازه. البته بعد در کنار هم تست بشن و مقایسه بشن و
در حال حاضر نمیتونم با قاطعیت بگم مثل A52 یا نه. وقتی گزینه AI رو روشن میکنید عکس‌ها یه اشتیار سهمگین روشون انجام میشه که فوق العاده عکس رو چشم نواز میکنه، ولی خب این عکس‌ها فرسنگ ها با واقعیت فاصله دارن چون وایت بالانسشون اصلا دقیق نیست. به رنگ سبز دقت کنید. البته این اشتیار شدن همچینم بد نیست چون داینامیک رنج بهتر میشه. عکسای با زوم 2 برابر خیلی جالبن. هممون میدونیم که عکسای با زوم 2 برابر اینجوریه که الگوریتم پردازش عکس میاد یه دونه عکس فول رزولوشن میگیره و از دل اون به اندازه‌ای که شما خواستید زوم بکنه کراپ میکنه و بهتون میده. من میخواستم ببینم عملکرد این الگوریتم پردازش عکس نسبت به زمانی که خودمون دستی عکسو کراپ میکنیم چه جوریه که شگفت زده شدم. فکر نمیکنم نیازی به توضیح باشه. توان پردازشی اسنپ دراگون 778 جی و البته الگوریتم پردازش عکس ریلمی واقعا عالیه. عکسای با زوم 2 برابر فوق العاده. انقدر این عکس‌ها خوبن که شما حتی بازم میتونید روی این عکس زوم کنید و کیفیت خوبی رو شاهد باشید. البته اگه بیش از حد زوم کنید بافتای دور و ریز حالت آبرنگی میگیرن که خب دیگه به نظرم نباید این کارو بکنید. دوربین DSLR نیست که. عکسای فول رزولوشن این گوشی در نگاه اول مثل همون عکسای دوربین اصلی ان و تفاوتی توی وایت بالانس و داینامیک رنج و اینا ندارن. اما وقتی عکسو کراپ میکنم متوجه میشم سطح جزئیات اصلا خوب نیست. اگه دنبال اینید که ببینید توی حالت فول رزولوشن این بهتره یا A52s، من میگم 100% A52s بهتره. بافتای ریز کلا حالت آبرنگی پیدا میکنن و بافتای درشت هم محو شدن. کلا حالت فول رزولوشن این گوشی به نظر من کاربردی نیست و فقط به درد همون زوم 2-3 برابر میخوره. و اما حالت پورتره، عکسای پورتری که این گوشی میگیره حس خیلی خوبی بهم میده. داینامیک رنج فوق العاده است و رنگا هم خیلی جذاب ثبت میشن. در نگاه اول سوژه خیلی خوب از پس زمینه جدا شده، ولی وقتی عکسو کراپ میکنم متوجه میشم یه جاهایی داره سوتی میده مثل اینجا. از طرف این عکس خیلی اغراق توشه. به این قسمت عکس دقت کنید، تصویر حالت سوختگی پیدا کرده، ولی در کل من پورترهشو دوست داشتم. یه حس زنده بودن بهم میده عکساش. عکسای دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی و در نگاه اول شدیداً حس خوبی بهتون میدن. این دوربین رنگا رو دقیق‌تر از دوربین اصلی نشون میده و تقریبا میتونم بگم هیچ اغراقی توی عکسا نیست. داینامیک رنج بازم فوق‌العاده است و زاویه دیدن به اندازه کافی خوبه. وقتی عکسو کراپ میکنم متوجه میشم که بافتای درشت خوب پردازش شدن، ولی بافتای ریز تقریبا پردازش نشدن و شبیه نقاشی شدن. البته رزولوشن عکساش واقعا کمه و این قضیه کاملا طبیعیه. الگوریتم پردازش عکس سعی میکنه که نویزا رو حذف کنه که تا حد خیلی زیادی هم موفق بوده، ولی خب توی آسمون یکم نویز دیده میشه که به نظرم خیلی مسئله مهمی نیست. در کل من با توجه به 8 مگاپیکسلی بودنش عملکرد دوربین اولترا وایدش رو توی روز دوست داشتم. وقتی گزینه AI رو توی این دوربین فعال میکنید بازم همون اتفاق برای عکس‌ها میفته. رنگا غلیظ میشن و داینامیک رنج هم بهتر میشه. درسته این گزینه عکس‌ها رو از فضای واقعی دور میکنه، ولی خب جذابیت عکس‌ها رو هم بیشتر میکنه. مثلا شما اگه توی شمال باشید با این گزینه یه عکس بگیرید قشنگ میتونه حالتون رو خوب کنه. دوربین ماکرو این گوشی عکسای 2 مگاپیکسلی میگیره که تعریفی نیستن و به نظر من اصلا ارزش نداره عکساشو تحلیل کنیم. من فکر می‌کنم ریلمی بیشتر برای اینکه پشت گوشی قشنگ‌تر بشه دوربین ماکرو هم استفاده کرده. اندازه لنز این دوربین یه جوری که سوزن دگرد به زور توش میره. عکس دوربین سلفی با رزولوشن 32 مگاپیکسلی گرفته میشن و در نگاه اول خیلی جذابن. دوربین توی حالت اوتو اچ دی آر و همونطور که می‌بینید یه اچ دی آر سنگین روی عکس انجام داده که بتونه داینامیک رنج خوبی بده که خب تا حدودی توی کارش موفق بوده. چرا میگم تا حدودی؟ چون خیلی دیگه عکسو اچ دی آر کرده و باعث شده سری جزئیات کامل از دست برن. وقتی عکسو کراپ میکنم متوجه میشم سطح جزئیاتش واقعا فوق العاده است. دوربین سلفی این گوشی خیلی خوبه. و اما عکسای شب، عکسای دوربین اصلی توی شب به طبیعی ترین و واقعی ترین شکل ممکن گرفته میشن. رنگا خیلی دقیقاً و عکس به اندازه کافی روشنه. وقتی عکسو کراپ میکنم متوجه میشم که جزئیات به دقیق ترین شکل ممکن ثبت میشن. هیچ اثری از آبرنگی شدن عکس‌ها نیست و بافتای ریز و درشت هم سطح جزئیاتشون عالیه. تنها ایرادی که من به این عکس‌ها میتونم بگیرم نویزه که خب به نظرم فدای سرش. در عوض جزئیات عکس‌ها خوبه. عکس این اندازه نویز داشته باشه ولی جزئیاتش خوب باشه خیلی بهتره تا اینکه نویزها حذف بشن ولی جزئیات هم از بین برن. وقتی دوربین اصلی رو توی حالت شب میذاریم عکس‌ها زیرو رو میشن. حالا عکس‌ها روشن‌تر و قابل استفاده ترن و رنگا هم یه مقدار غلیظ‌تر میشن که دلیلش چیه؟ بیاد کراپش کنیم تا بهتون بگم. همونطور که میبینید عکس به مقدار خیلی کمی اچ دی آر میشه که حس روشنی رو به شما انتقال بده. البته این اچ دی آر شدن مثل گوشی‌های شیائومی نیست که کلاً عکسو از حالت طبیعی خارج کنه. جزئیات توی سطح خیلی خوبیه و نویزها هم خیلی عالی کنترل شدن. اما نگم براتون از حالت پرو. من این دوربین رو توی حالت پرو گذاشتم و تنظیمات رو خودم انتخاب کردم. اینجا ایزو روی کمترین حالت یعنی 100 و شاترم روی 5 ثانیه است. دوربین اصلی ریلمی جی تی مستر توی این حالت میترکونه. شاید اینجا به چشم نیاد. بیاید عکسو کراپ کنیم تا بهتون بگم چرا. نویز می‌بینید تو این عکس؟ نه. جزئیات بافتای درشت چجوریه؟ فوق‌العاده است. جزئیات بافتای ریز چطوره؟ اونم فوق‌العاده است. من هیچ ایرادی به این عکس نمیتونم بگیرم. دقت کنید، هیچ ایرادی. خیلی دوست دارم دوربینش رو تو این حالت با A52s مقایسه کنم. و اما 2 برابر زوم. این عکس‌ها رنگا توش خیلی دقیقاً و جزئیات هم خیلی خوب ثبت میشن. در مورد جزئیات باید اینو بهتون بگم که عکسای با زوم 2 برابر توی شب به اندازه همون زوم 2 برابر خوبن. اگه بیشتر روش زوم کنید کیفیتش خیلی افت میکنه. دوربین اولترا واید
توی شب به معنای واقعی کلمه تعطیله. قشنگ دوربینش توی شب منو یاد پوکو اف3 میتنتی اینا میندازه. با این وضعیت واقعا لازمه در موردش توضیح بدم. وقتی این دوربین رو توی حالت شب میذاریم، الگوریتم پردازش عکس اول یه سطل رنگ برمی‌داره میپاچه روی عکس و همه چیزو پررنگ میکنه. بعدش یه بچه HDR انجام میده که جزئیات زیاد به چشم بیاد. جزئیات تو این عکس‌ها خوب نیست و وایت بالانس هم که دیگه معلومه دقیق نیست. ولی خب وضعیت روشنه یه عکس خوبه و میشه توی شب روش تا حدودی حساب کرد. اما فیلم برداری، ریلمی جی تی مستر میتونه با دوربین اصلیش به صورت 4K 30 فریم، 1080 30 فریم و 60 فریم و HD 30 فریم و 60 فریم فیلم بگیره. این فیلمی که الان دارید میبینید 1080 60 فریمه که من ایراد خاصی نمیتونم بهش بگیرم. رنگا خیلی خوب و دقیقاً داینامیک رنج هم توی وضعیت خیلی خوبیه. وقتی بخش فیلم برداری رو بیشتر بررسی کردم متوجه یه چیزی شدم. فیلمای 4K این گوشی اصلاً وضوح خوبی ندارن و همونطور که دارید میبینید رزولوشن 1080 سطح جزئیاتش بسیار بهتر از 4K. فیلمای دوربین اولترا واید به صورت 1080 30 فریم ضبط میشن. این فیلم‌ها سطح جزئیاتشون اصلاً خوب نیست ولی خب توی نور طبیعی روز کارتون رو راه میندازه. این فیلم‌ها دیگه ویژگی خاصی ندارن که بخوام در موردش صحبت کنم. لرزشگیری توسط این گوشی خیلی خوب انجام میشه و تقریبا میتونم بگم که تکون‌های شدید و تکون‌های ریز رو خیلی راحت براتون میگیره. البته دقت کنید عملکردش مثل لرزشگیر اپتیکال نیست ولی کارتون رو راه میندازه و خیلی هم توش موفقه. صدای ضبط شده توی ویدیو به نظر من قابل قبوله و اصلا اینجوری نیست که اگر صدای محیط زیاد بشه یه بخشی از صدا رو ضبط نکنه. گوش کنید. و اما نظر نهاییم در مورد ریلمی جی تی مستر ادیشن. نمیدونم من جدیداً آدم ریسک پذیری شدم یا این گوشی واقعا خیلی خوبه. توی این یک سال خورده‌ای که گوشی‌های زیادی اومده زیر دستم و بررسیشون کردم، اولین باره که دارم به این فکر میکنم که یه گوشی رو برای خودم نگه دارم و به عنوان گوشی اصلیم ازش استفاده کنم. نمیدونم شاید چون رابطه کاربریش جدیده و من چیزای جدید رو دوست دارم این حس رو پیدا کردم. نمیگم این گوشی ضعف نداره، چرا ضعف هم داره. مثلا موندگاری باتریش جالب نیست، یا مثلا پکیج دوربینش فقط دوربین اصلیش خوبه، یا مثلا کیفیت فیلم برداریش به نظر من جالب نیست. این گوشی اسپیکر استریو هم نداره، البته که خب برای من خیلی مهم نیست این قضیه. ولی از همون لحظه اولی که این گوشی رو دستم گرفتم تا همین الان که دارم این ویدیو رو برای شما ضبط میکنم و گوشی تو دستم و دارم باش کار میکنم، همش این حس رو از ریلمی دارم میگیرم که انگار نسبت به بقیه برندهای مطرح بازار داره وقت بیشتری برای گوشیش صرف میکنه. من شخصا خودم عاشق جزئیاتم و ریلمی هم به طرز عجیبی توی این گوشی به جزئیات توجه کرده. با توجه به نکات مثبت و منفی این گوشی، من بازم ارزش خرید این گوشی رو به شدت بالا میدونم. حالا ظاهرا توی چند روز گذشته قیمتش باز مناسب‌تر شده. با توجه به قیمت الانش توی خوشبینانه ترین حالت به نظر من پوکو X3 جی تی و پوکو F3 میتونن باهاش رقابت بکنن که خب البته اونا هم مزیت‌ها و معایب خودشون رو نسبت به این گوشی دارن. من ویدیوهای X3 جی تی و پوکو F3 رو ساختم، ویدیوی اینم براتون ساختم. دیگه در نهایت خودتون میدونید که کدومش بیشتر به دردتون میخوره. خب این بررسی هم تموم شد. ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. امیدوارم که این بررسی براتون مفید بوده باشه.